چطور ممکن است یک نفر بدون ارتش کمر ابرقدرت شرق را بشکند؟ رازی در این دره هست که در هیچ کتاب تاریخی ننوشتند. امروز می‌خواهیم نقشه جنگی را باز کنیم که بزرگترین دانشگاه‌های نظامی جهان هنوز در حال تدریس آن هستند. داستان مردی که شکست خوردن را بلد نبود. 115,000 سرباز تا دندان مسلح، هزاران تانک و بزرگترین نیروی هوایی جهان. همه اینها آمدند تا یک دره کوچک و یک دانشجوی معماری را تسلیم کنند. آنها فکر می‌کردند این کار 24 ساعت طول می‌کشد، اما آن 24 ساعت 9 سال طول کشید. 9 بار حمله کردند، 9 بار تحقیر شدند و 9 بار در جهنمی که این مرد برایشان ساخته بود متوقف شدند. برای اینکه بفهمیم چطور یک دانشجو تبدیل به کابوس ابرقدرت‌ها شد، باید به سالهای قبل از جنگ برگردیم. اواخر دهه 50 خورشیدی است. کابل آرام به نظر می رسد، اما طوفان در راه است. احمد شاه مسعود در آن زمان یک فرمانده نظامی نبود. او جوانی بود عاشق ادبیات و شعر که در پلی‌تکنیک کابل مهندسی و معماری می خواند. دوستانش او را کسی می شناختند که همیشه کتابی در دست داشت و رویای ساختن و آبادانی در سر داشت. او می توانست مثل خیلی های دیگر به اروپا برود و زندگی آرامی داشته باشد، اما سرنوشت خواب دیگری دیده بود. وقتی سایه سنگین بیگانگان بر سر کشور افتاد، مسعود کتاب‌های مهندسی را زمین گذاشت و راهی کوهستان شد. اما او با دست خالی به پنجشیر نرفت. او با یک ذهنیت مهندسی برگشت. تفاوت اصلی مسعود با دیگر فرماندهان تاریخ این بود که او جنگ را مثل یک پروژه دقیق ریاضی می‌دید. او می‌دانست که پنجشیر فقط یک خانه نیست. پنجشیر یک دژ طبیعی است که برای دفاع طراحی شده. این دره که حدود 1000 کیلومتر طول دارد، توسط کوه‌های احاطه شده که ارتفاعشان به 5000 متر می‌رسد. مسعود فهمید که اگر این جغرافیا را کنترل کند، می‌تواند ارتشی 100 برابر بزرگتر از خودش را زمینگیر کند. طرف مقابل اهمیت پنجشیر را می‌دانست. این دره گلوگاه حیاتی افغانستان بود. بزرگراه سالنگ که کابل را به مرزهای شمالی وصل می‌کرد، از کنار این دره می‌گذشت. هر کس پنجشیر را داشت، شاهرگ حیاتی ارتش را در دست داشت. بنابراین آنها تصمیم گرفتند از استراتژی زمین سوخته استفاده کنند تا مسعود جایی برای پنهان شدن نداشته باشد. اما آنها نبوغ تاکتیکی حریفشان را محاسبه نکرده بودند. مسعود شبکه‌ای از پناهگاه‌ها و انبارهای مخفی در دل کوه ایجاد کرد و به نیروهایش یاد داد: ما نمی جنگیم که کشته شویم، ما می جنگیم که پیروز شویم و زنده بمانیم. حالا بیایید دقیق‌تر به صحنه نبرد نگاه کنیم. چرا 9 عملیات بزرگ یکی پس از دیگری شکست خورد؟ اوج این نبردها در عملیاتی بود که به نام پنجشیر 7 شناخته می شود. در این حمله طرف مقابل هرچه در توان داشت رو کرد. آنها بزرگترین عملیات پیاده‌سازی هوایی تاریخ بعد از جنگ جهانی دوم را اجرا کردند. صدها هلیکوپتر و ستونهای زرهی بی‌پایان. روی کاغذ مسعود هیچ شانسی نداشت. نسبت نیروها 1:50 بود. اما مسعود سلاحی داشت که در رادارها دیده نمی‌شد: اطلاعات. شبکه اطلاعاتی مسعود شاهکار بود. گفته می شود او قبل از اینکه ژنرال‌های مقابل دستور حمله را صادر کنند، می‌دانست ساعت حمله و مسیر حرکتشان چیست. استراتژی او در برابر این حمله سنگین، تاکتیک معروف عقب نشینی کاذب بود. وقتی تانک‌ها وارد دهانه دره می‌شدند، با سکوت مطلق روبرو می‌شدند. فرماندهان با بیسیم گزارش می‌دادند: منطقه پاکسازی شد، پیشروی می‌کنیم. آنها غرق در غرور کیلومترها وارد عمق دره می‌شدند و درست زمانی که آنها به نقطه مرگ می‌رسیدند، جایی که کوه‌ها مثل دیوار دو طرف جاده را گرفته بودند، تله فعال می‌شد. ابتدا راه پیشروی و برگشت بسته می‌شد.
ستون زرهی تبدیل به آهن قراضه‌ای گیر افتاده میشد. سپس از ارتفاعات بالا، جایی که لوله تانک‌ها به آن نمی‌رسید، دفاع شروع میشد. مسعود فقط فرمانده نظامی نبود، او اقتصاددان هم بود. جنگ هزینه دارد. او معادن زمرد پنجشیر را سازماندهی کرد و با پول زمرد مهمات می‌خرید. او دولتی کوچک در دل جنگ ساخته بود. مدرسه ها باز بودند و بیمارستان ها کار می‌کردند. فرمانده ارتش شوروی بعدها اعترافی کرد که در تاریخ ثبت شد. او گفت مسعود با همه فرق داشت. ما توانستیم با خیلی ها معامله کنیم، اما مسعود تنها کسی بود که نتوانستیم او را بخریم و نتوانستیم اراده اش را بشکنیم. پس از خروج نیروهای خارجی، فصل جدیدی باز شد که شاید سخت‌تر از قبل بود. جنگ‌های داخلی و ظهور گروه‌های افراطی. در حالی که کابل در آتش درگیری‌ها می‌سوخت، مسعود باز هم به پنجشیر عقب نشینی کرد تا آخرین سنگر را حفظ کند. اما این بار دشمن متفاوت بود. دشمن جدید مرز و ملیت نمی شناخت. مسعود خیلی زودتر از رهبران جهان متوجه شد که افراط‌گرایی یک ویروس محلی نیست، بلکه یک سرطان جهانی است. او دیدگاه سیاسی عمیقی داشت. در سال 2001، چند ماه قبل از اینکه جهان تغییر کند، او سفری تاریخی به اروپا داشت. او در پارلمان اروپا و در کنفرانس‌های خبری پاریس جملاتی گفت که امروز مثل پیشگویی به نظر می‌رسند. او با صراحت به دیپلمات‌های غربی گفت: شما ما را تنها گذاشتید. اگر امروز به ما کمک نکنید تا جلوی این موج را بگیریم، فردا آتش این جنگ دامن شما را در واشنگتن، نیویورک و پاریس خواهد گرفت. متاسفانه جهان سیاست‌زده آن روز پیام او را نشنید و سرانجام شمارش معکوس شروع شد. دشمنان مسعود می‌دانستند که تا زمانی که شیر پنجشیر زنده است، آنها نمی‌توانند بر کل منطقه مسلط شوند. طرح حذف او پیچیده‌ترین طرحی بود که تا آن روز اجرا شده بود. 9 سپتامبر، دقیقاً 2 روز قبل از وقایع بزرگی که دنیا را تکان داد. 2 نفر با مدارک جعلی اروپایی تحت پوشش خبرنگار وارد منطقه شدند. ابزار آنها یک دوربین فیلمبرداری بود، اما این یک دوربین معمولی نبود. داخل آن مواد منفجره قوی جاسازی شده بود. تحلیلگران معتقدند که حذف مسعود پیش شرط وقایع یا سپتامبر بود. طراحان آن حملات می‌دانستند که بعد از حمله به غرب دنیا واکنش نشان خواهد داد. اگر مسعود زنده می بود، او بهترین متحد جهان برای حمله زمینی میشد. پس او باید 48 ساعت قبل از شروع بازی بزرگ از صفحه شطرنج حذف میشد. این یک طرح استراتژیک بود که مسیر تاریخ را تغییر داد. احمد شاه مسعود رفت، اما داستان او تمام نشد. خبر رفتن او تا روزها مخفی نگه داشته شد تا جبهه مقاومت از هم نپاشد. وقتی خبر نهایی شد، میلیون‌ها نفر در شوک فرو رفتند. اما حذف فیزیکی مسعود او را از یک فرمانده نظامی تبدیل به یک اسطوره ملی کرد. امروز نام او در کنار بزرگترین رهبران مقاومت جهان قرار می‌گیرد. فرانسوی‌ها به او لقب شیر پنجشیر دادند، اما در میان مردم خودش او همیشه آمر صاحب، فرمانده بزرگ باقی ماند. میراث مسعود چیست؟ میراث او فقط تاکتیک‌های جنگی نیست. میراث او درس ایستادگی است. او نشان داد که تکنولوژی و پول تضمین کننده پیروزی نیست. پیروزی را ایمان به هدف و هوش می‌سازد. او مردی بود که در میان دود و باروت شعر می‌خواند و نگران درس و مدرسه کودکان درش بود. حالا 20 و چند سال بعد بیایید یک لحظه تصور کنیم. سوال من از شما این است: اگر آن دوربین شوم منفجر نمی‌شد، اگر احمد شاه مسعود زنده می‌ماند، امروز سرنوشت منطقه چقدر متفاوت بود؟ آیا تاریخ مسیر دیگری می‌رفت؟ بسیاری معتقدند که با حضور او بسیاری از اشتباهات 2 دهه اخیر رخ نمی‌داد. نظر شما چیست؟